چطورید گایز؟ یه ویدیو دیگه از اندیو، برو بریم. اندیو افیشیال. سلام، من مهدی هستم با یه ویدیو از نقد و اتفاقات سیزن آخر فلش. اگر نیست بزن بریم. میخوام اولین تئوری از سیزن 8 فلش رو براتون بگم. قراره که پشماتون بریزه. با شروع فصل 8 فلش یک کراسوور رو با بقیه اعضای اروورس داریم به نام آرمگدون. حالا آرمگدون یعنی چی؟ یعنی آخر زمان. خودتون حدس بزنین که چه اتفاقات خاصی قراره توش رخ بده. یه اتفاق پشریزون که من داشتم از کست این کرایسیز یا اون بحران نگاه میکردم، حضور تمام اعضای تیم فلش، حضور بلک لایتینگ، بتومن، جان دیگل و از اعضای تیم سوپرگر، الکس خواهر کارا یا همون سوپرگر حضور داره که خیلی عجیبه که نه مارشل منانتر و نه سوپرگر توش حضور نداره. حالا با این تفسیر، چون که سیزن آخر سوپرگرل هم فیلم مدارش تموم شده، احتمال مردن این کارکتر قبل از کرایسیز با تموم شدن سریال سوپرگرل زیاده. پس کار بری هم خیلی سخت قراره بشه که نه تلپاتی مارشل منهانتر و نه قدرت کارا یا همون سوپرگرل قراره که به کمکش بیاد و اجرایی تیم جدیدیه. حالا از پوستره که نمایش داده شده، حضور ریورس فلش ویلن اصلی فلش رو میتونید ببینیم که احتمالاً مثل کرایسیز داخل زمین ایکس باز هم ویلن باشه و باز هم قراره کرن بریزه. و خب میدونید که ویلن اصلی فلشه و هر جا که فلش هم باشه ریورس فلش هم حضور داره. اگه سیزن 7 فلش رو دیده باشید، یه جورای ویلنا شکی دوتا نبود. میشه گفت که نصف قسمت‌ها یه سری ویلن و نیمه دوم فصل گاد اسپید با فلش مبارزه کرد. ولی خب این سیزن به نظرم قرار نیست این اتفاق بیفته، چون از همون اول قرار بحران آغاز شه و خیلی چیزا قراره که تغییر بکنن. حالا اگه نظر منو میخواید، به نظرم تو این بحران یکی دو نفر قراره مثل کرایسیز قبلی بمیرن. خب اینم بده، ولی خب به نظر من توری قشنگی میشه و خب بالاخره باید یکی دو نفر کشته داشته باشیم تا یکم جذابتر شکل و اصالت کلیشه‌ای در بیاد. از کرایسیز میخوام کنار بیام و اگر برنامه‌ای واسه فلش نشته باشن و اگه بعد کرایسیز حالش خوب باشه، سرعتش از دست نره، اتفاق خیلی مهمتری از بحران اول سیزن قراره بیفته. بریم ببینیم چیه. به خاطر اینکه ریورس فلش از سیزن 1 مهمتر ویلن بری آلن حساب میشه، احتمال اینکه پایان سریال هم با این دو تا کاراکتر تموم شه خیلی زیاده. ولی یه تئوری دیگه ای هست که به نظر من اگه ریورس فلش یا همون ایورد ساون از کرایسیز بیرون نیاد و بمیره، فلش ویلنی داره که از نظر خودم قوی تر از فلشه. حالا ببینید که کیه. اسپیدستری به نام رد دف. داستان یکی از کومیکا رو میخوام براتون بیارم وسط برای معرفی این کارکتر. جوکر داخل یکی از کومیکا رابین دستیار بتمن رو میکشه و دیگه بروس به سیم آخر میزنه و برای فلش پیشنهادی داره و میگه که بدنامو با هم تلفیق شه تا دیگه هیچ دشمنی نتونه کاری بکنه. فلش موافقت نمیکنه و بتمن به زور فلش رو با دستگاهی متوقف میکنه و جوری با هم قاطی میشن که بروس داخل سر بری است و فرمان میده و خب خیلی هم بیره میشه و یه جوری تبدیل به ویلن میشه و دیگه از اون حالت سوپر هیرویی و قهرمانش میره. احتمال داره که ردف با فلش مبارزه کنه و حالا شما تصور کنید صورت فلش و ذهن بروس چی کارا که نمیتونه بکنه. این تئوری است که فلش ممکنه بمیره و مثل سیزن قبل نشه و این دفعه دیگه نتونه اسپیسر جدید رو شکست بده و فلش پایین تلخ اما قشنگی داشته باشه و بتونه در آخر زندگیش مثل سیزن قبل جایی یا کسی رو نجات بده و بعد بمیره. رفقا اینو هم در پایین ویدیو اضافه میکنم که این تئوریای شخص من بود و هر چیزی از دست DC برمیون و باید ببینیم که برامون چه برنامه‌ای داره. امیدوارم که از این ویدیو خوشتون اومده باشه و شما میتونید با لایک، کامنت و سابسکرایب بزرگترین حمایت رو از ما بکنید و تا ویدیوی دیگه بدرود.